مرسی. خب خیلی تاثیرگذار بود. شبم تهرانم 4 نفر آدم تو الان دیگه چه کار میکنن؟ چه ماشین خوبیه. آره چیز نفر چهارم هم نمیتونم نشون بدم. ببخشید تو رو خدا معذرت میخوام. دختری حالا الان که دوران مجردی چیز بود چیکار میکردیم. دوستان سلام، به حواشی روز خوش اومدین. تو این ویدیو میخوایم از رونمایی علی ضیا از دوست دختر جدیدش در کنسرت مسعود صادقلو و صحبت‌های شیرین مقدم درباره علی ضیا که علت پخش نشدن مصاحبهش با آیدین زواری رو تقصیر علی ضیا انداخته بپردازیم. پس دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو فعال کنید تا از آخرین حواشی و پشت پرده زندگی سلبریتی ها و هنرمندان مطلع بشین. در کنسرت اخیر مسعود صادقلو حضور علی ضیا همراه با یک دختر جوان توجه بسیاری رو جلب کرد. ویدیویی از این لحظه در فضای مجازی منتشر شد که نشون میده علی ضیا با انرژی بالا در حال لذت بردن از اجرا بود. این ویدیو در مدت کوتاهی به یکی از پربازی ترین محتواهای فضای مجازی تبدیل شد. در این ویدیو علی ضیا در کنار دختر مورد نظرش که به نظر میرسید در کنار او احساس راحتی میکرد در حال لذت بردن از موسیقی بود. این لحظه به سرعت در شبکه‌های اجتماعی دست به دست شد و نظرات مختلفی رو به همراه داشت. در حالی که برخی کاربران از این لحظه به عنوان یک نمایش طبیعی از لذت بردن از موسیقی یاد کردند، برخی دیگر به دنبال شناسایی دختر همراه علی ضیا بودند. خیلی تاثیرگذار بود. علی ضیا هنوز حواشی حضور علی ضیا با دوست دختر جدیدش در کنسرت مسعود صادقلو تو فضای مجازی داشت دست به دست می شد که کمی بعد او در یک استوری جنجالی گفت دوستام صندلی عقبن اما نمیتونم جلوی ماشین رو نشون بدم. همین جمله کافی بود تا سیل شایعات درباره حضور دختر کنارش دوباره داغ بشه. تمام این اتفاقات درست در زمانی اتفاق افتاد که هنوز نامش در کنار شیرین مقدم در فضای مجازی می‌درخشید. من یه دونه اجرا دارم رشت، بعد الان دارم میرم 2 ساعت دیگه اجراست. شبم تهرانم 4 نفر آدم تو الان دیگه چه کار میکنن؟ چه ماشین خوبیه. آره چیز نفر چهارم هم نمیتونم نشون بدم. ببخشید تو رو خدا معذرت میخوام. حال سوال کاربران فضای مجازی اینه آیا علی ضیا واقعا وارد رابطه‌ای جدید شده یا همه اینها فقط بازی رسانه‌ای است؟ در برنامه اینترنتی بازی‌ها با اجرای علی ضیا، روشنک گرامی بازیگر سینما و تلویزیون در گفتگوی صمیمی و طنزآمیز به زندگی شخصی خود اشاره کرد و در یکی از لحظات به طور غیرمنتظری به وضعیت تحول علی ضیا اشاره کرد. او گفت وقتی تو مجرد بودی که این جمله باعث تعجب و واکنش سریع علی ضیا شد. ضیا با خنده پاسخ داد الانم مجردم، ازدواج نکردم هنوز، فقط متعهدم. این لحظه به سرعت در فضای مجازی منتشر شد و توجه بسیاری از کاربران رو به خودش جلب کرد. اصلا چیکار میکنن پسرا رو مخ دخترا میرن؟ تو یه دختری حالا الان که دوران مجردی چیز بود چیکار میکنن؟
چی کار میکرد اون موقع؟ من الان مجردم. آره یعنی همون ازدواج نکردم. همون دیگه. خب ازدواج نکردم. متعهدی دیگه. آره. خب دیگه همون فرق. علی ضیا بارها در مصاحبه‌هاش به عشق عاشقی اشاره کرده و گفته عاشق هم شده‌ام و معمولا خیلی در لحظه عاشق میشم. به قول معروف ضرب عشقیم خوب است. چرا مصاحبه شیرین مقدم با آیدین زواری پخش نشد؟ شیرین مقدم در استوری‌ها و در گفتگوهای کوتاه در شبکه اجتماعی ادعا کرده که مصاحبهش با آیدین زواری پخش نشده. شیرین مقدم افشا کرد که با آیدین زواری مصاحبه کرده، اما علی ضیا و ارشاد باعث شدن که این مصاحبه پخش نشه و آیدین زواری با مدیر 12 سال قبل شیرین مقدم مصاحبه میکنه. این شخص از شیرین مقدم چک دزدیده بوده و شیرین ازش شکایت کرده. حالا بعد از 12 سال ایشون عقده گشایی میکنن. حالا اینا رو ول کنید. به سفارش کی مصاحبه من پخش نشد؟ نه شیرین، اتفاقا یه چیز جالب بهت بگم، اصلا و ابدا چیز نکردن ها. فقط تنها درخواستشون رو بهت بگم چی بود. درخواستشون اتفاقا برای من خیلی جالب بود که اصلا درخواستی که اینها به من گفتن انگاری اصلا به نفع ماست. میدونی چی بود؟ به من میدونی چی گفتن؟ گفت ببین شما میدونی کجا زنگ زدن؟ بچه‌ی رسانه ارشاد بود. این اصلا نهاد چیزی هم نبود. گفتش یک قسمت اگر شما برین بخواید تا قسمت بعد برین برنامه رو جدا میکنن، شاید بر علیهتون مثلا چیزی بشه، حالا بر علیه شما، بر علیه اونی که قراره حرف زد، مثال دارم میزنم. تو شما قسمت 2 رو بخواید فردا برین، دیگه مردم متوجه نشن که آقا اگر این مثلا شیرین مقدم این حرفو زده منظورش فلان چیز بوده. باید مثلا طرف بره قسمت بعد رو ببینه تا بعدش متوجه بشه. اتفاقا حرف بدی اصلا اینا نزدن، خیلی حرف جالبی هم بود برای من. میدونی بعد اصلا گفتن هر چی دوست، اصلا به مدل رفتار من با آدم‌ها و مدل رفتار اونا با من. الحق که انسانم آرزوست. آیدین جان سلام، وقتت بخیر. قابل پیش بینی بود، یعنی من بهت گفته بودم که به محض اینکه بذاری تلفن‌ها شروع میشه، راستش رو بخوای این که گفتم فقط یه دونه باشه رو نمیتونم بفهمم دلیلش چیه، ولی اجازه بده من با پارتنرم یه مشورت بکنم بعد به شما میگم. ولی این بار اگه قرار شد کاری کنیم قطعا دیگه لایو میریم، یعنی حتی اگه قطع هم بشه فقط لایو، ولی اجازه بده یه مشورت کنم بهت میگم. اصلا هم نمیخواد ناراحت بشی، من انقدر بلاهای عجیب غریب سرم آوردن از طرف علی و ماجراها که اصلا این چیزا در مقابلش هیچی نیست. روز اولم اگه گرفته بهت گفتم ببین طاقتشو داری به مثلا اینکه بذاری تلفن‌ها شروع میشه و گفتی نه من مسئله ندارم و اینو اون، بنابراین من درکش میکنم، از دستت ناراحتم اصلا نیستم و بهت خبر میدم. دوستان عزیز ممنون میشم با لایک و سابسکرایب حمایتم کنید و زنگوله رو فعال کنید تا از آخرین حواشی و افشاگری های روابط هنرمندان مطلع بشید.